سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم تا زمانی که شوق چیزی در دلتون زنده هست خداوند اون رو نصیبتون بکنه تا بتونید ازش لذت ببرید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. خوشا دلی که مدام از پی نظر نرود، به هر درش که بخوانند بی خبر نرود. طمع در آن لب شیرین نکردنم اولی، ولی چگونه مگس از پی شکر نرود. سواد دیده غم دیده ام به اشک مشوی، که نقش خال توام هرگز از نظر نرود. ز من چو باد صبا بوی خود دریغ مدار، چرا که بی سر زلف توام به سر نرود. دلا مباش چنین هرزه گرد و هر جایی، که هیچ کار ز پیشت بدین هنر نرود. مکن به چشم حقارت نگاه در من مست، که آبروی شریعت بدین قدر نرود. من گدا هوس سرو قامتی دارم، که دست در کمرش جز به سیم و زر نرود. تو که از مکارم اخلاق عالمی دگری، وفای عهد من از خاطرت به در نرود. سیاه نامه تر از خود کسی نمی بینم، چگونه چون قلمم دود دل به سر نرود. به تاج هدهدم از ره مبر که باز سفید، چو باشه در پی هر صید مختصر نرود. بیار باده و اول به دست حافظ ده، به شرط آن که ز مجلس سخن به در نرود. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در زمان شاه شجاع و در دوره‌ای که حافظ با شاه روابط خوبی داشته و رفت و آمد داشته در واقع با ایشون سروده شده. حافظ میگه خوش به حال اون دلی که نظرباز نباشه و هر جایی نره، و در ادامه میگه برای من بهتر در لب شیرین یار طمع نداشته باشم، ولی چطوری چنین چیزی ممکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه ظاهرا شما نذری به گردنتون هست که اون نذر رو ادا نکردید. بهتره یک بررسی داشته باشید، یک مروری بکنید که اگر واقعا نذری دارید اون رو انجام بدید و به نظر میرسه یک نگرانی دارید. اگر اینطور هست یک بازبینی باید در رفتارتون در اعمالتون داشته باشید، چون شرایط فعلی شما در واقع نتیجه اعمالتون در گذشته و در زمان حال هست. در زندگی از این شاخه به اون شاخه میپرید، تصمیماتتون رو مدام عوض میکنید و بهتره که این دفعه منطقی، عاقلانه و با سنجیدن توانایی هاتون به صورت جدی برای آیندهتون تصمیم گیری بکنید و قدم در راه هوا هوس نذارید. برای کاری که در پیش دارید، برای نیتتون آینده نگر باشید و دست از یک دندگیتون بردارید. قبل از شروع هر کار هم جوانبش رو در نظر بگیرید. هر آرزو و هر هدفی رو نمیتونید خوب و مفید برای خودتون بدونید. شاید رسیدن به چیزی که دلتون میخواد به صلاح شما نباشه. بهتره با دقت قدم بردارید، با مشورت دیگران راههای جدید رو امتحان بکنید، چون شما لیاقت رسیدن به بهترین ها رو دارید. دوستان، در مورد نیتی که دارید حافظ میگه این نیت یک رنج و درد فراوانی رو به همراه داره، اما اگر بتونید در این راه مستمر قدم بردارید و ناامید نشید، ثمره شیرینی براتون داره، نتیجه خوبی براتون داره، به شرط اینکه فعالیتتون رو متوقف نکنید،
از افراد با تجربه کمک بگیرید و دقت بالایی توی این مورد داشته باشید. ارزش واقعی خودتون رو بدونید و با هر کس و ناکسی دمخور نشید. هر کسی لیاقت همنشینی و رفاقت با شما رو نداره. در مورد افرادی که باهاشون معاشرت میکنید دقت بکنید، چون این افراد مستقیما افرادی هستن که میتونن روی شما تأثیرات خوب یا تأثیرات بد داشته باشن. پس بهتره با افرادی نشست و برخاست بکنید، با افرادی رفت و آمد بکنید که آدم‌های با ارزشی باشن و شما رو به سمت هدف‌هاتون نزدیک بکنن و در واقع شما رو بالا ببرن. دوستان، حافظ میگه به زودی دست تقدیر یک فرصت خوبی رو در اختیار شما میذاره که نباید از این فرصت غافل بشید و شما برای رسیدن به چیزی که در ذهنتون هست نباید عجله بکنید و طوری رفتار نکنید که راه 100 ساله رو بخواید یک شبه طی بکنید. فریب دنیا رو نخورید، چون اتفاقاتی سر راه شما قرار میگیره که شاید شما رو گمراه بکنه. نباید گمراه بشید و باید بتونید با نیروی عقلتون از فرصت‌های پیش اومده استفاده بکنید و راه درست رو در پیش بگیرید. چون گاهی وقتها دنیا انقدر زیبایی‌های خودش رو به رخ ما انسان‌ها میکشونه، انقدر در معرض نمایش میذاره که ما بهش وابستگی پیدا میکنیم. اما نباید فریب دنیا رو بخوریم، نباید وابسته دنیا بشیم. باید هوشیار باشیم، از خودمون محافظت بکنیم. گول ظواهر دنیوی رو نباید بخوریم و همش باید به خودمون تکرار بکنیم که این دنیا فانی هست، این دنیا گذرا هست و ما تنها باید از لحظاتمون لذت ببریم، از لحظاتی که درش هستیم نهایت استفاده رو ببریم. تلاش بکنیم برای چیزی که دلمون میخواد، تلاش بکنیم برای رسیدن به خواسته هامون، اما بیش از اندازه خودمون رو درگیر تجملات و درگیر رسیدن به خواسته هامون نکنیم که خودمون رو از پا در بیاریم. بخت و اقبال شما رو به خوشی هست، جای نگرانی نیست. فقط برای سرعت بخشیدن به خواسته هاتون همونطور که گفته شد باید با هوشیاری قدم بردارید. گول و فریب ظاهر دنیا رو نخورید. دوستان، ممکنه یک اتفاقی، یک خطری شما و خانواده‌تون رو تهدید بکنه، اما نگران نباشید. به امید خدا این خطر از سر شما و خانواده‌تون رفع میشه و این اتفاق یک درس بزرگ رو برای شما به همراه میاره. برای شما و برای خانواده‌تون یک درسی به همراه داره که این اتفاق باعث میشه که شما در مراحل بعدی زندگیتون، در تصمیم گیری های دیگه زندگیتون کمی با هوشیاری و با ذکاوت بیشتری بخواید تصمیماتتون رو انجام بدید. دوستان، حافظ میگه شما فردی رفیق باز، عاقل، خوشگذران، خیرخواه و منطقی و سخاوتمند هستید. خیلی وقتها سعی میکنید از خودتون انعطاف به خرج بدید، سعی میکنید خوشبین باشید و به همین دلیل هم شما احتیاج دارید با افرادی نشست و برخاست بکنید، با افرادی رفت و آمد بکنید که با اونها احساس راحتی دارید و خیلی شما رو معذب نکنید. خیلی نباید مراقب رفتار خودتون باشید در کنار اونها. پس در انتخاب دوستانتون سعی بکنید با افرادی که راحتی بیشتری دارید ارتباط بیشتری هم برقرار بکنید، چون این راحتی باعث میشه شما در واقع خود واقعیتون باشید و احتیاج نباشه که برای کسی نقش بازی بکنید. در آخر هم دوستان، اگر نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتید، باید بگم تغییر شغل براتون اتفاق میفته و پیشنهادات خوبی در این زمینه به شما میشه، اما باید تحقیق بکنید در مورد پیشنهاداتی که میشه و بهترین رو برای خودتون انتخاب کنید. در مورد تغییر مکان هم باید بگم در حال حاضر براتون زوده و این اتفاق نمیفته.
دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن باید بگم به امید خدا شفا برای ایشون نزدیکه و برای ازدواج هم باید بگم یک سری مقدمات احتیاج هست که این مقدمات هنوز برای شما فراهم نشده و باید کمی صبر بکنید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.